سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز. خداوند تبارک و تعالی در آیه 35 سوره مبارکه احزاب 10 گروه از مؤمنین و مؤمنات رو که براشون مغفرت و اجر عظیم مهیا فرموده معرفی کرده. فرمود ان المسلمین و المسلمات گروه اول و المؤمنین و المؤمنات گروه دوم، و تا آخر که فرمود و القانتین و القانتات و الصادقین و الصادقات و الصابرین و الصابرات و الخاشعین و الخاشعات و المتصدقین و المتصدقات و الصائمین و الصائمات و الحافظین فروجهم و الحافظات و الذاکرین الله کثیرا و الذاکرات اعد الله لهم مغفرة و اجرا عظیما، که انشاءالله دوستان ترجمه آیه رو مطالعه می‌فرمایند. و السلام.